يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل علامه اقبال چی شعر گفته؟ قوت افرنگ نه از چنگور باب. خب متوجه باشی شعرها بسیار عیناً تمثیل میکنه روزگار فیریله که دنیا استعمار چی میکنه و ما چی میکنیم. قوت افرنگ نه از چنگور باب، نیز رقص دختران بی حجاب. قوت افرنگ نه از چنگور باب که وا چنگور باب میزنه قوتشون بالا شده در کره مهتاب و عطارد و زحل و مشتری چکر میزنه. او از چنگور باب او قوت نگرفته. نیز رقص دختران بی حجاب، نیز سحر ساحران لالروست. امو کسایی که یک دفعه برش میبینی خود با صابون و با شامپوی تر سفید کرده، مویا را ببینی بلس میکنه. نیز عریان ساق و نی از قطع موست. و دخترایی که لچ میگرده در دنیای اروپا و غرب، مردا دریشی داره زنا پوت است یا مردا پوت است زنا لچ است. لنگای زنا لچ است یا لنگای مردا؟ لنگای زنا. علامه اقبال میگه نیز سحر ساحران لالروست، نیز عریان ساقو نی از قطع موست. و که لنگا را لچ کرده از او کمال نیافته. مویای خود که اینجا پرید کرده مثل بچه واره، این زنایش از او کدام کمال پیدا نکرده. قوت افرنگ از علم و فن است. از کجاست؟ پشت علم و فن میگرده. از همین آتش چراغش روشن است. از همین آتش چراغش روشن، از علم و فن چراغش روشن است. چی میگه؟ باز چی میگه؟ حکمت از قطع و برید جامه نیست. حکمت از قطع و برید جامه نیست. علمی که آدم حاصل میکنه دی نیست که دریشی پوشیده ای، کالای ساده پوشیده ای، چپن پوشیده ای، نپوشیده ای. دی حکمت نیست. مانع علم و هنر بگوی امامه نیست که در سریت پادکست تو علم و هنر حاصل کرده نمیتونی. او مسلمان اصل علم از تو بوده، می دنیای کفر از تو دزدی کرده. بنیاد اختراعات جدید کلش مسلمان گذاشته، دنیای کفر از ما دزدی کرده. ولی در مشتری چکر میزنه. تو اینجا خود نساختی، به مو دینی که عقیده داشتی نه خود وفا کردی، رفتی ولی تقلید از واره کرده رایستی. انجینر و دکتر به خون ملت پانتون میخوانه. یک مدرسه را حکومت مرا تمویل نکرده، رفتیم در پاکستان نانی وظیفه جمع کردیم، درس قرآن خواندیم. اینجا آمدیم خالی یک مسجد در کابل برام پیدا نمیشه. پیدا شد؟ بگوی یک مسجد در کابل برای ترجمه ما که مردم در او جای شو پیدا نشد و نه دولت اهتمام انتظام ترجمه مرا کرده. لیکن برای تو پوهنتونی چندین هزار شخص از خونی امی ملت خوردی یا نخوردی؟ 4 سال تحصیل در لیلیه تیر کردی، چقدر مصرف سرت شد؟ بورس در فرانسه و آلمان برآمد، پس که آمدی در وطن چی آوردی؟ شبهه به وطن چی آوردی؟ بگوی شک در وطن چی آوردی؟ بیدینی در وطن چی آوردی؟ مودی جدید به وطن چی آوردی؟ بیغیرتی به وطن چی آوردی؟ رعب کفار در قلبی از یا انداختن به وطن چی آوردی؟ انجینر و دکتر از پیشید الله سوال میکنن. اونجا رفتی 4 روز عیاشی با دخترای نعوذ بالله چیسته؟ بگوی عیاش اونجا روزی تطیر کردی، پس اینجا آمدی به ملت غیر از خیانت چیزی دیگه ناوردی. الله از پیشت سوال میکنه. کاش که ملای ما را خود دولت یک مدرسه صحیح که قرآن و حدیث درش مکمل تدریس شوه برم نشان بده. در یک زمستان ما 4 مسجد گشتیم. چند؟ 4 مسجد. جای نداریم. جای تاکه و کیرا میگیریم، مردم میاد جواب ملا میخیزه، مردم نه، صاحب خانه نه، مردم عوام نه، مولای صاحب میخیزه، میگه از اینجا برای میگه از اینجا باید تو نباشی. ما از کی گیله کنیم؟ بگوی خیانت در دین کی میکنه؟ حالی که در هتل دیگه جای پیدا نشد، در هتل گرفتیم، تمام روز در دل بچهای جوان شک میپرده سایکو اونجا رقص شده، اونجا شراب نوشیده شده. نرواره، اینجا رقص شده، اینجا شراب نوشیده شده. امروز درس کتاب الله داشت گفته میشه. تو همینطور مرد شو، سینما را تبدیل کو به چی؟ مرکز قرآن.
بی غیرت نمیفهمی چرا شکوک در قلبای مردم؟ جوانای بیچاره ما آلی از درس قرآن خود محروم به خاطر چی ساخته؟ من در اوجا نمیرم، ترجمه قرآن کریم اونجا من نمیکنم. جناب تو که ترجمه قرآن کریم اینجا نمیکنی به خاطر که اینجا یک روز رقاصه رقص کرده، تو را به الله قسم امیقه متقیستی دمو خانه امور رقاصه در تلویزیون ندیدی، امور در موبایل ندیدی، باز دمو خانه تو چرا نماز میخونی؟ یا بی غیرت؟ خب بله، ابلیس لعین ایطور بهانه ها برات جور میکنه که از درس قرآن تو را محروم بسازه. دلایل شیطانی و ابلیسی را میبینی چه رقم برات جور کرده؟ ما در اونجا نمیریم، اونجا رقص شده. سرزمین الله، این زمین الله کدام گناه داره؟ زمین الله گناه نداره، زمین الله کلش سجدگاهسته. الله جایز کرده که سجده سر شوه غیر از مقبره و حمام. زمینه که تو خوب یا بد میسازه تو انسان میسازی. تو انسان هستی که زنا سرش میکنی یا نماز سرش میخوانی، ترجمه سرش میکنی یا رقص سرش میکنی. تو انسان هستی. کدامش هست؟ کدامش میکنی؟ تو انسان هستی. هو خیر مما یجمعون. درس قرآن کریم بهتر است از آن چیزی که مردم جمع میکنه. گپی ما در سر چی بود؟ صبحکی روان هستی تو خواهر و برادر کورس انگلیسی دارم. هر قدر که بدوی، هر قدر الله میگه من نمیگم، کی میگه؟ فبذالک فلیفرحوا. برادر و خواهر خوش شوی، ازار خوشحالی کنی که الله شما را در این مقام مرکز ترجمه قرآن آورده. چرا؟ هو خیر، ای بهتر است مما یجمعون، از تمامی او چیزایی که مردم تلاش کرده رویست، جمع کرده رویست. صبحکی که کسی رفته یک لگ افغانی در یک سودای خود فایده کرده، از او که در یک لحظه درس قرآن چیست؟ بهتر است یا نیست؟